are those which are derived from a proper noun. Are those which are derived from a proper noun. صفات خاص صفاتی هستند که از اسم خاص گرفته شده باشه. در مورد ضمیر برای ما چی میده؟ معلومات میده. We are patient Muslims. We are patient Muslims. ما مسلمانان با حوصله هستیم، صبور هستیم. در اصل صفت از کلمه چی گرفته شده؟ کلمه لاتینی گرفته شده. به نام چی؟ به نام Adjective. Hello dear students. سلام شاگردان عزیز. آرزوی صحتمندی و سلامتی همه شما را از بارگاه ضد منان خواهان هستم و همه شما را خوش آمدید میگم به درس 86 86th lesson. Let's see and start the new lesson. بیاین ببینیم و شروع کنیم درس جدید ما را که روی کدام مورد بحث شده است. About an important and interesting lesson. در مورد یک درس بسیار جالب و مهم که در بسیاری موارد ما شما با او سر و کار داریم و با اون مواجه میشیم. باید تمام مشخصهای از اونها را مورد مطالعه قرار بدیم که هیچ مشکلی در بخش گفتاری با ما شما به وجود نیاره. About what? About adjective. Let's start its details. بریم که جزئیاتش شروع کنیم و ببینیم که جزئیاتش چی میگه. Adjective, which means صفت. خود adjective چی معنا میده؟ صفت معنا میده. What's its root? ریشش چی است؟ Adjective is derived from a Latin word. Adjectivus. Adjective is derived from a Latin word. Adjectivus, which means to add. میگه صفت مشتق شده یا برگرفته شده از یک واژه لاتینی است به نام چی؟ Adjectivus. یعنی در اصل صفت از کلمه چی گرفته شده؟ کلمه لاتینی گرفته شده به نام چی؟ به نام Adjectivus. It's the root. ای ریشش است. What's the meaning of Adjectivus? معنای Adjectivus چی است؟ Which means to add. و معنای افزودن یا علاوه کردن است. Types of adjectives. انواع و اقسام صفت. حالا باید بدانیم که صفت دارای کدام انواع است. First, اول descriptive adjective. Descriptive adjectives. صفات تشریحی. Limiting adjective. Limiting adjectives. صفات چی؟ صفات محدود. Understood? Descriptive adjectives divided into two parts. Descriptive adjective به دو بخش تقسیم شده. First, attributive adjective. Attributive adjective. Predicate adjective. Predicate adjective. And also limiting adjective divided into these parts. و limiting adjectives به موارد زیر چی شده؟ تقسیم شده. First, adjective of quantity. Adjective of quantity. Second, adjective of quality. Adjective of quality. Next, adjective of number. Adjective of number. Demonstrative adjective. Demonstrative adjective. Distributive adjective. Distributive adjective. Interrogative adjective. Interrogative adjective. Possessive adjective. Possessive adjective. Emphasizing adjective. Exclamatory adjective. Last part, proper adjective. Understood? It was the detail of limiting adjectives. Limiting adjectives به این موارد چی شدن؟ تقسیمات شده که اینا را حالا میخوایم یک به یک مورد چی قرار بدیم؟ مطالعه قرار بدیم. Let's start the next slide. بیاین سلاید بعدی را شروع کنیم ببینیم چی میگه. اول در ارتباط با خود صفت. A short definition. یک تعریف کوتاه. Adjectives, a word which gives information about a noun or pronoun. صفت کلمه است که در مورد اسم یا ضمیر برای ما معلومات میده. در مورد چی؟ در مورد اسم یا ضمیر معلومات میده. For example, به طور مثال احمد is a smart student. احمد یک شاگرد هوشیار است. درست؟ در مورد این اسم برای ما چی داد؟ معلومات داد. کی معلومات داد؟ معلومات داد صفت. I have written two red line. برنگ سرخ اینجا چی شده؟ نوشته شده. برای شما نوشتهش کردیم، شما باید صفات تشخیص بدید. دومش گفته در مورد ضمیر برای ما چی میده؟ معلومات میده. We are patient Muslims. We are patient Muslims. ما مسلمانان با حوصله هستیم، صبور هستیم. Patient یک نوع صفت است. در مورد چی معلومات داد؟ در مورد ضمیر. ضمیر یعنی آنچه که به واسه اسم استعمال میشه. ما نگفتیم احمد، محمود، خالد. ضمیرش گفتیم. درست؟ یعنی بجای اسم استعمال شد. چی هست تو؟ We are Muslims. ما We are patient Muslims. ما مسلمانان چی هستیم؟ با حوصله و صبور هستیم. اینی چی است؟ صفت ما است. درست؟ patient و smart در اینجا صفت را نشان داد.
or while. Adjectives a word that shows the followings. while صفت کلمه است که موارد زید را نشان می‌دهد. Understood? At first it shows the opinion. در قدم نخست صفت چی را نشان می‌دهد؟ دیدگاه را نشان می‌دهد. مفکوره و نظریه را نشان می‌دهد. For example, Ali is a silly boy. Ali is a silly boy. علی یک پسر چی است؟ احمق است. It's a kind of idea. یک نوع چی است؟ مفکوره یا نظریه است. Size. It shows the size. Size یا اندازه را نشان میده. For example, she's a tall girl. She's a tall girl. او یک دختر قد بلند است. قد بلند بودن یک نوع چی است؟ سایز است. پس این چی است؟ صفت است. It shows color. رنگ را نشان میدهد. It shows color. رنگ را نشان میدهد. For example, I will buy a black car. I will buy a black car. من یک ماشین سیاه خواهم خرید. Black is a color. Black چی است؟ یک رنگ است. سیاه بودن یک رنگ نیست؟ است. پس این چی است؟ صفت است. It shows age. دیگه صفت چی را نشان میده؟ سن و سال را نشان میده. For example, به طور مثال, she's a young lady. She's a young lady. او یک دختر جوان است. جوان بودن خودش یک نوع چی است؟ یک نوع صفت است. درست؟ پس این مربوط به چی شد؟ صفت شد. It shows time. وقت نشان میده. وقت نشان میده. For example, به طور مثال, we started early. We started early. ما وقت شروع کردیم. ما وقت شروع کردیم. یا میگیم وقتتر. این early خودش چی است اینجا؟ صفت است. صفت چی؟ صفت وقت. It shows the material. جنسیت نشان میده. درست؟ جنسیتش نشان میده. For example, به طور مثال, they live in a wooden house. They live in a wooden house. آنها در یک خانه چوبی زندگی میکنن. live تلفظ نکنیم. live زندگی کردن. wooden چوبی. چوبی یا چوب خودش چی است؟ یک نوع جنس است. درست؟ پس این صفت شد. last part بخش اخیرش origin. اصلیت را نشان میده. چی را نشان میده؟ اصلیت را. For example, به طور مثال, she's American. او آمریکایی است. Understood? وقتی که میگم او آمریکایی است اینجا چی را نشان داد؟ اصلیتش نشان داد که او اصالتاً مربوط به کدام کشور است. Understood? It was about adjective. دیتیلسی بود در ارتباط به جزئیات خود صفت که شما خوب مغزتان باز شود و مفهوم اساسی صفت را باید برداشت کنید که مفهوم اساسیش چی است و روی کدام موارد میچرخه. چون درس‌های ما بیشتر جنبه عملی داره، به این لحاظ شما بسیار باید دقت کنید در موارد عملی است. Next part, بخش بعدی. Right now I want to say something about adjectives with all details. حالا میخوایم صفات با تمام جزئیاتش برای شما چی کنیم؟ مورد مطالعه قرار بدیم. اول proper adjectives به معنی چی؟ صفات خاص. Are those which are derived from a proper noun. Are those which are derived from a proper noun. صفات خاص صفاتی هستند که از اسم خاص گرفته شده باشند. صفات خاص صفاتی هستند که از اسم خاص گرفته شده باشند. For example, به طور مثال, افغانستان یک اسم خاص نیست؟ است. اسم خاص او اسمی را میگن که هم شکلش دیگر نباشه. When we say it is proper adjective. افغانستان یک نوع چی است؟ اسم خاص است. وقتی که میگیم افغانی چی شد؟ صفت خاص شد. فرق بین افغانستان و افغانی اینمی است. افغانستان یک اسم خاص است، افغانی صفت خاص. Proper adjective. افغانی is proper adjective. افغانی صفت خاص. Next example, مثال بعدی. Italy به معنای ایتالیا. Italy it means ایتالیا. Italian ایتالیایی. He's Italian. او ایتالیایی است. I'm from Italy. من از ایتالیا هستم. درست؟ دیدین؟ ای اسم خاص شد و ای چی شد؟ صفت خاص. حالا شما فرقی واژه ها را از لحاظ علمی پی بردین و فهمیدین که واقعا تفهیم، تشخیص و ادراک موارد بسیار ملزم و ضروری است که باید ما اینا را بدانیم و یاد بگیریم. اگر در برخی موارد با اینا شما مواجه میشین باید بدانید که منظور اینا چی است. یادداشت. The proper nouns are always written with capital letters. The proper nouns are always written with capital letters. صفات خاص میگه همیشه با حروف بزرگ تحریل میشه. صفات خاص
همیشه با چی نوشته میشه؟ با حروف بزرگ. next slide، سلاید بعدی. be careful. خب دقت کنید در ارتباط به ادامهش هست. continue، ادامهش. دوم adjectives of quality. adjectives of quality. adjectives of quality show the kind or quality of person, place or thing. صفات کیفی آنهایند که به کیفیت و چگونگی شخص، مکان و یا شی چی میکنند؟ دلالت میکنند. برای کیفیت و چگونگی شخص یا شی و مکان چی میکنند؟ دلالت میکنند. دلالت یعنی دلیل برات میگن. درست؟ برات واضح میسازه. like مانند clever، هوشیار، ذکی. tall، دراز. smart، هوشیار. big، بزرگ. sick، مریض. young، جوان. good، خوب. I wanna write it practical. حالا اینا میخوایم که عملی براتون کار کنیم. عملی کار میکنیم. شاگردان عزیز خوب دقت کنین که شکل‌های عملی بسیار مهمتر از شکل نظری هستند. For example، به طور مثال she's a very، for example، clever. she's a very clever teacher. she's a very clever teacher. او یک استاد بسیار چی است؟ ذکی است، هوشیار است. این چی را نشان داد؟ کیفیتش را نشان داد، چگونگیش را نشان داد. اینمی استاد دارای کدام مشخص است؟ دارای کدام ویژگی است؟ درست؟ چی نشان داد؟ کلور نشان داد. پس این چی شد؟ صفت کیفی شد. چی را نشان داد؟ کیفیت شخص، مکان و یا شی را میگیم نشان میدن. Third، بخش سومش adjectives of quantity. adjectives of quantity are those which show how much of a thing is mean. صفات مقدار و اندازه آن دسته صفاتی هستند که نشان میدهند چه مقدار شی مورد نظر است. چه مقدار شی مورد نظر است. like مانند any، little، much، some، a lot of، a little، more. درست؟ اینا صفات چی هستند؟ صفات مقدار و اندازه هستند. چی را نشان میدن؟ که چه مقدار شی مورد نظر است. For example، مثلا مثال do you have، for example، much coffee. do you have much coffee؟ شما قهوه زیاد دارید؟ این چی نشان داد؟ مقدار نشان داد. she has، for example، a lot of. she has a lot of money. she has a lot of money. او بسیار چی داره؟ پول داره. it shows what؟ it shows quantity. این مقدار و اندازه را نشان داد. حالا شما مفهوم از این دو درس گرفتین که چی است. next part، بخش بعدیش. fourth، چهارم demonstrative adjectives. demonstrative adjectives با معنای صفات چی؟ اشاری. are those which are placed before noun in point as a person place in things. صفات اشاری صفاتی هستند که قبل از اسم استعمال شده و اشاره به شخص، شی و مکان میکنند. for example، به طور مثال this، that، those. this این اشاره میکنه. this اینها. این شکل مفرد است، این شکل جمع. این شکل های جمعشان است. اینا چی میکنه؟ اشاره میکنن. و مثال های عملی از اینا را کار نکنه، فقط برای شکل شفایی براتون میگم. for example this is a pen. این یک چی است؟ یک قلم است. درست؟ اگر چندین قلم در دست ما باشه باز چی میگم؟ مثال میگم these are pens. اینا قلم ها هستند. یا میگم these are students. اینا شاگرده هستند. that، for example that's a car. او یک موتر است. that's a car. او یک موتر است. اگر اونجا موترها باشه چی میگی؟ those are cars. اونجا موترها هستند. درست؟ خب این بود در ارتباط به صفت چی؟ صفت اشاری. fifth، پنجم possessive adjectives. possessive adjectives are those which are placed before noun and show possession or ownership. صفات ملکی عبارت از صفاتی هم که قبل از اسم استعمال شده ملکیت و مالکیت را نشان میدن. چی را نشان میدن؟ ملکیت و مالکیت را نشان میدن. The possessive adjectives consist in صفات ملکی قرار زای and my، your، their، our، his، her، its. Maybe you face to these details. شاید شما با این جزئیات مواجه شوید. با این موارد و مشخصهایی که اینجا ذکر شده شاید شما با اینا مواجه شوید. شما مفهوم اصلی از اینا رو باید پی ببرید که اینا مربوط به چی میشن؟ صفات ملکی. اگر شما میبینید my، your، his، our، their استعمال شده، شما منظور اینا رو بفهمید که چی را نشان میدن؟
ملکیت یا مالکیت. مثلا قلم از شماست، میگی قلم از ماست، چی میگی؟ This is my pen. اینجا خانه خالی هم هست، این عملی برتان کار میکنیم. حالا ببینین عملی برتان کار میکنیم که منظور اینا را شما بدانین. Be careful. خب دقت کنین. For example به طور مثال This is your car. This is your car. این موتر از شماست. This is your car. این موتر از شماست. Your shows the position in here. Your اینجا چی را نشان میده؟ ملکیت و مالکیت را نشان میده. ملکیت یعنی آن چی که متعلق به شخص است. مالکیت یعنی صاحب شما اون شخص است. درست؟ Your اینجا نشان دهنده چی شد؟ ملکیت یا مالکیت شد. اگر دیار استعمال بشه، اگر اور استعمال بشه، ظاهر تمام اینا نشان دهنده چی است؟ ملکیت و مالکیت است. For example, this is his pen. این قلم از او است. از کی؟ از مرد. his برای مرد استعمال میشه. اگر زن باشه چی میگیم؟ This is her pen. این قلم از او زن است. یا میگیم This is her car. این موتر از او زن است. پس شما مفهوم از این گرفتین که واقعا اینا تفهیم و یادگیری از اینا چقدر مهم است که بعد ما شما اینا رو یاد بگیریم، فرا بگیریم تا اینکه در شکل عملی با چالش مواجه نشیم. 6. ششمش distributive adjectives. Distributive adjectives are those which are placed before noun and indicate each person of a number or group. صفات توضیحی صفاتی هم که قبل از اسم استعمال شده و با تک تک افراد یک گروه چی میکنن؟ دلالت میکنن. This is the other part. این بخش دیگه است. برای تک تک افراد یک گروه وقتی که دلالت کرد او مربوط به چی میشه؟ صفات توضیحی میشه. درست؟ The demonstrative adjectives consist قرار زایلن each هر یک every هر کس either هر دو هر یک از دوتا neither هیچ کدام. Understood؟ فهمیده شد؟ For example به طور مثال Every Afghan must attempt to clean the country. Every Afghan must attempt to clean the country. هر افغان باید کوشش کنه که کشور چی کنه؟ پاک نگه داره. درست؟ It indicates each person. این دلالت برای هر شخص میکنه. وقتی گفت every یعنی همگی. درست؟ پس این چی شد؟ صفت توضیحی شد. برای تک تک افراد یک گروه دلالت میکنه. Each boy was awarded a diploma. Each boy was awarded a diploma. میگه هر پسر اینجا مستحق چی شد؟ یک دیپلم شد. پایینش neither country accepted the treaty. میگه هیچ کشور تهدید را قبول نمیکند. treaty تهدید. Either candidate is worried about election. Either candidate is worried about election. میگه هر کاندید، هر نامزد از انتخابات چی داره؟ دلهورگی داره، اضطراب داره، ترس داره. درسته؟ اردو کاندید بباشید. ایدر اردو معنا میده. It was something about distributive adjective. این بود در ارتباط با صفت توضیحی. And finish. تمام. Understood? It was today lesson. این بود درس امروز. Hope you got something from my lecture. آرزو میکنم که از لکچر ما چیزی رو برداشت کرده باشین. تا درس بعدی خدا نگهدار.